سلام. اعضای مجلس جرگه امروز در یک نشست اضطراری فیصله کردند که به خاطر مصالح اولیای کشور و صلح در روی جرگه مشورتی که فردا دایر می‌گردد شرکت کنند. همچنان حامد کرزی رئیس جمهوری پیشین کشور نیز حمایت مشروطش را از لوی جرگه مشورتی اعلام کرده است. وزارت امور خارجه میگوید ملل متحد و جامعه جهانی باید ضمانت توافقنامه صلح با طالبان را بکنند. هزاران تن در ولسوالی اسپین بولدک کندهار به منظور حمایت از نیروهای امنیتی افغان و نکوهش حملات نیروهای پاکستانی جلسه دایر کرده بودند. مردم خلاف پاکستان شعار داده و کشور یاد شده را به حمایت از توریستان متهم کردند. تشکیلات شورای عالی مصالح ملی به رهبری عبدالله تکمیل گردید. فریدون خازون سخنگوی این شورا افزوده است در انتخاب اعضای شورا از اقشار گوناگون مشوره گرفته شده و به زودی اعلام خواهد شد. و اداره امور گفته است بر اساس حکم مقام عالی ریاست جمهوری محمد قاسم حلیمی به صفت نامزد و سرپرست وزیر وزارت ارشاد حج و اوقاف تعیین گردید.